درود دوستانی عزیز، برنامه میگویند کی است و ما حالا در مؤسسه دولتی تعلیمی گیمنازیای حربی خشون‌های سرحدی کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان حضور داره. میگویند که تفاوتی این گیمنازی از مکتب‌های میانه آن است که کمی اینجا ترتیبی حربی است و اینجا مثلا کورسانتان در روحیه حربی و در روحیه وطنداری به ویه میرسند، تربیت میگیرند، ولی تعلیم و تدریس آنها به مانند مکتب‌های میانه است، با آنها همیگونه مناسبت کرده می شود. و دوستان عزیز، حالا آمدیم به اینجا که از شرط و شرایط و کار اینها آگاهی پیدا کنیم. رفتیم. حیات شخصی آماده باش، برابر شو، نظام براست گرد، با قدمی صفی مارش. درود بر شما، خوب هستید؟ سلامت باشید، رحمت، تشکر. ما میخواهیم که درباره شرایط تحصیلی کورسانتان از اینجا آگاهی پیدا کنیم و در ابتدای برنامه میخوایم که شما کمی مقدمه کنید درباره گیمنازی، برای بیننده ما معلومات دید که چگونه گیمنازی است و شکل تحصیل چگونه جریان میگیرد در اینجا. مؤسسه دولتی تعلیمی گیمنازیای حربی ورسون کروش کبیر در سال 2019 ساخته شده است و اصلا ما به همین گیمنازیای حربی یتیمان را پیش از همه بیشتری امتیازهای بیشتر دارند، امتیازهای بیشتر دارند، آنها را به تحصیل قبول میکنیم. من در گیمنازیای حربی امروزه ما از فنهای الگبرا، فیزیک، شیمیا، آن فنهایی که در مؤسسات تعلیمی مکتب‌های میانه عمومی در صف 10 و 11 تعلیم داده میشوند، در گیمنازیای حربی این چیزها هم تعلیم داده میشود. بعد ختم گیمنازیای ما دانش آموزان خود را، کورسانتان خود را برای تحصیل و مکتب کمیته دولتی امنیت ملی، دانشکده عالی سرحدی کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان، این چنین به خارج کشور نیز سفربر می‌سازیم و طی سالهای روان الکی زیاده از صدها نفر کورسانتان ما الکی در بیرون از جمهوری تاجیکستان، یعنی در خارج کشور، با تحصیل فرا گرفته شدند، همچون افسران کسبی آماده شده در آینده خدمت خلق وطن را انجام می‌رسند. یعنی نظام تحصیل مثل نظام تحصیل مکتب‌های میانه است، بله. ولی یکم در روحیه حربی و نظام‌های حربی ما همیشه در روحیه وطن دوستی، وطن پروری، آن ایده هایی که غرور ملی را پیش از همه در ضمیر جوانان من هویدا می‌سازد، تربیت می‌سازیم. یعنی دوست داشتن وطن، دوست داشتن ملت، دوست داشتن خلق، دوست داشتن مرز بومی کشور خودمون رو در ضمیر اینها تربیت می‌سازیم. اینها شب و روز در اینجا هستند چگونه؟ بله، شب و روز آنها در همین جا هستند، با 3 وقت خوراک تامین می‌باشند، با سر لباس، با تمام اشیاءهای تعلیمی از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان تامین کرده می‌شوند. عموماً سطح مادی معیشی کورسانتان ما در سطح عالی امروز قرار دارد. بله، خب میرویم می‌بینیم و آشنا می‌شویم مرحمت، چگونه است. مرحمت. مؤسسه دولتی تعلیمی گیمنازیای حربی ورسون کروش کبیر امروز با کتابخانه به نهایت خوب مجهز گردانده شده است. برای با کتاب‌ها تامین نمودن تعلیم گیرندگان کورسانتان ما از حساب شهروندی یولداش و خدمت میرساند. در کتابخانه ما کتاب‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، دیگر ادبیات‌های بدیهی که برای وسیع نمودن مفکوره هم سیاسی و هم جمعیتی کورسانتان خیلی لازم می باشد، موجود می باشد. این چنین غیر کتاب‌های بدیهی در کتابخانه ما، ادبیات‌هایی که برای تعلیم گرفتن آنها در روند تعلیم لازم هستند، این کتاب‌ها نیز موجود می باشند. غیر از این با 9 عدد کامپیوترها مجهز گردانده شده است کتابخانه که کورسانتان می توانند در وقت‌های خالی آمده از این استفاده برند. این چنین تیار کنند کارهای کورسی بله، کارهای کورسی، رفرات و غیره و کذایی که با آنها از جانب آموزگاران درجه عالی که امروز در گیمنازیای حربی ما موجود می باشند کار فعالیت میکنند داده می شود. آنها می نویسند، تیار میکنند، آماده می شوند و خودشان را برای سپاریدن برای امتحانهای
қабул ба мактабҳои олии дигар омода месозанд. اینجا تا جایی که میدونیم آزمون ها نیز جریان میگه бале дар جمهوری است. бале дар озмуне ки дар ҳамин рӯзҳои наздик дар чунҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон тоҷикон оинаи таърихи миллат баргузор гардид. аз гимназияи ҳарбии мо 6 нафар иштирок доштанд. аз қабили мана давлатов лутфуллоҳ, каримов азизҷон, сафаров сорбон, файзуллоев рамазон, мустафоқулов фарҳод, закариёи абдулфатоҳ. аз байни инҳо мана мустафоқулов фарҳод соҳиби диплом гардид ва бо 2000 сомонӣ ҷоиза мукофотинда шуд ва 5 нафари дигар бо ифтихорномаҳои мана чунҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон сарфароз гардиданд ки ин ифтихори албатта гимназияи ҳарбӣ яъне муассисаи давлатии таълимии гимназияи ҳарбии ворисони куруши кабир мебошад. ба давраҳои минбаъда омода мешавад. бале ба давраҳои минбаъда омода карда истодем. дар ин ҷо омӯзгорон мавҷуд мебошанд, онҳоро омода сохта истоданд. бале дар давраҳои оянда мо ният дорем ки онҳоро боз ба чунин озмунҳо ҷалб созем. خب تشکر و قسمت دیگر رو میبینیم. марҳамат. اینجا تالار است. ҳолори маҷлисгоҳи муассисаи давлатии таълимии гимназияи ҳарбӣ барои зиёда аз 100 нафар бо курсӣ ва ҳамаи он лавозимотҳое ки барои гузаронидани ҷаласаҳо лозим мебошад муҷаҳҳаз гардонида шудааст. خب در این داخل дар дохил бошад осорхонаи муассисаи давлатии гимназияи ҳарбӣ мавҷуд мебошад ки инро мо бо китобҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҷаҳҳаз гардонидаем. дар ин ҷо аксҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ аз сафарҳои хизматиаш ба давлатҳои дигар ва инчунин аз ҳаёт ва фаъолияти асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ дар ин ҷо аксҳо мавҷуд мебошанд. خلاص اینجا برای آشنا شدن با همون حیات و فعالیت پیشوای ملت و عموما سفرهایشون همان واخوری‌هایی که با سران دولت‌های مختلف داشتن نمونه‌هایش گذاشته شده است که مثلا خیلی کورسانتون آمده آشنا شوند. بله بهترین. خب میرویم از سیمخانه‌ها دیدن میکنیم. مرحمت. بفرمایید. муассисаи давлатии таълимии гимназияи ҳарбии мо ҳам дар баробари забони тоҷикӣ бо забони русӣ ва инчунин забони англисӣ низ дарс дода мешавад. хонандагоне ки дар ин ҷо нишастанд ҳоло ба омӯзиши забони русӣ машғул мебошанд. муаллими дараҷаи олӣ ба таълимгирандагони мо аз фани мазкур таълим дода истодааст. ман дар синфхонаи мазкур ба тамоми таҷҳизотҳои замонавӣ хусусан компютерҳо муҷаҳҳаз гардонида доскаҳои электронӣ. бале доскаҳои электронӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст ва аз ин курсантони мо васеъ фаровон истифода намуда истоданд ва мекунанд. хоб дар шафати мана симфхонаи забони русӣ симфхонаи забони англисӣ қарор дорад ки дар ин ҷо ҳам мана курсантони мо ба омӯзиши забони англисӣ машғул мебошанд. ин симфхонаи мо ҳам бо доскаи электронӣ ва инчунин 29 адад компютерҳои замонавӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. ҳар як курсанти мо бо дастгирию мадади омӯзгорони дараҷаи олӣ умуман ба омӯзиши компютерҳо ва забони англисӣ дар ин ҷо машғул мебошанд. برای کامپیوترهایی که اینجا گذاشته شده است برای آسان کردن تعلیمی آنها برای مثلا فراتر آموختن برای مثلا تماشا کردن نوارها و بله این چیزا کمک میرساند. سلام علیکم خوب هستید شما چگونه از درسشون چقدر وقت جریان میگیره در یک هفته چند بار در یک هفته 4 مرتبه ما زبان انگلیسی میآموزیم آنها خیلی فعال هستند و ما از اینها خواهش میکنیم که الان اینها باید کمتر دیگه کوشش کنن آزادانه زبان انگلیسی حرف زنند. аслан бигирем меҳнат гарави саломатӣ аст мегӯянд. меҳнат кардани курсантон аз як тараф агар ҷисман онҳоро рӯҳи онҳоро болида гардонад аз тарафи дигар онҳоро ҷисман
پرقوت پرقوت. میسازد که این برای هر یعنی یک در شخص ضمیری آنها در وجود آنها مهنت کردن رو مهنت تلقین کردن می‌کنه. بله تلقین میسازد که این این هم البته یکی از نظام‌های تحصیل در اینجا. تحصیل در مؤسسه دولتی تعلیمی گیمنازیای حربی به حساب می رود. خب از طرف راست باشد آشخانه من مؤسسه دولتی تعلیمی گیمنازیای حربی موجود می باشد. کورسانتان ما با 3 وقت غذا تعمیر هستند. تامین می باشند. میدان ورزشی که خب. حاضر در میدان با والیبال مشغول می باشند کورسانتان ما. خب اینجا مثلا صبح ساعت چند از خواب بلند میشوند؟ بعد چگونه از نظامی تحصیلشان؟ بعد از خواب برخستن ساعت چند؟ ساعت 6 اینها از خواب برمیخیزند به دست روشویی و بعدتر به مشق‌های جسمانی پگاه روزی خود مشغول می‌گردند. همین جا هستند جای تمرینشان؟ جای تمرین در همین جا است و در حدود من همین مؤسسه دولتی تعلیمی گیمنازیای حربی به دو مشغول می‌شوند. من جسماً روحاً خودشون را سایقل می‌دهند. خب کدام ساعت سفرهایی شروع می‌شود و درس می‌روند چگونه؟ خب ساعت 20 دقیقه کم 8 هیئت شخصی در من صف ارسته می شوند. خب از جانب ستاد قسم حربی همه آن مسئله و چاره‌بینی های که است دیده برآمدنش فهمانده می شود و هیئت شخصی ساعت 8 به درس آغاز می سازد. خب ببینید که بعضی اینها وقتی که از مثلا صنف 9 رو تمام میکنن و از همون نظامی تحصیلی مکتب‌های میانه بیرون میشوند، از نزد پدر و مادرشون دور میشوند، اینجا میآیند، چگونه راههای مطابقت کردن بچه‌ها است به مؤسسه که اینجا ببینید که یک کمک از اونجا فرق میکنه، یکم مثلا نظام‌های خاص دارد که باید در روحیه حربی و در روحیه یک مثلا نظامنامه مخصوص مثلا عمل میکنه. بله در حقیقت بعد از یعنی حیات شهروندی کنده گردیدن مثال میگیریم کورسانتان و به اینجا آمدن که با ترتیب نظام حربی باید همه طرفه شناس کردن برای اینها کمی مشکل می باشد. ولی به همه همین نگاه نکردن ما تمام شرط شرایط ها اصول هایی را استفاده میبریم که آنها یعنی روحیاً خسته نگردند، یعنی بازی های ورزشی را تشکیل می نماییم، چاره‌بینی های را تشکیل می نماییم که از جانب کمیته کار با جوانان ناحیه جمهوریوی همیشه با این کورسانتان ما در علاقه می باشند. یعنی ما روحاً معنواً کورسانتان خود را دستگیری می سازیم. خب در چند وقت اونا مطابق می شوند در همینجا؟ تقریباً مدت های 3-6 ماه آنها پوره مطابق می گردند. بعد عادت می سازند. بعد این با همون ترتیب نظام حربی که است با همون علاقه وقتی که اینا اینجا رو تمام میکنن علاقه یک شخص نظامی هستن، علاقه زمینه‌های نظامی دارن، روحیه نظامی دارن، هرچند که مثلا مثل دانشکده عالی حربی نیست، مثل مثلا خدمت حربی نیست، ولی روحیه‌شون همون نظام و ترتیبی که در اینجا اونها با اون عادت میکنن برای فعالیت مین‌بعده آنها تاثیر میگذاره، زمینه‌گذار میباشد. بله خب بهترین. و اینجا باز چی هست؟ از کجا دیدن میکنیم؟ اینجا خوابگاه هم دارد نه؟ خوابگاه بله. مرحمت. شب‌ها در اونجا مثلا خواب میروند و زندگی میکنند. بله. خب میتوانیم از شرایطش دیدن کنیم. بله در مؤسسه دولتی تعلیمی گیمنازیای حربی ما از تمام مناطق کشورمان، هم از ولایت سوخت، هم از ولایت ختلان و هم از ولایت بدخشان کوهی کورسانتان جلب میشوند. آنها با تعلیم فرا گرفته میشوند، با خوابگاه، خورد خوراک و تمام شرایط هایی که امروز برای آماده نمودن آنها همچون افسران پرقوت و پرقدرت در آینده برای ما لازم است مجهز گردانده شده. خب تعطیل دارند؟ کدام وقت تعطیل؟ بله تعطیل مثل خواننده‌های مکتب است، مثل همون مؤسسه‌های تعلیمی میانه عمومی که در جمهوری موجود میباشد مانند همون تعطیل میروند به خانه. بله و تعطیل میفرستیم، بعد تعطیل باز برگشته میآیند. خب من همین خیل با هیئت شخصی ما کار میبریم، کار و فعالیت میکنیم. نظام رفت بالکان در وقت نوبدار من در تدوین تعلیم یگان حادثه بقیه گرفتار نشده است. نوبدار تا تعلیم گیرنده شکر دولتمند. بزرگ
میگن شرایط داره. بله رخت‌های خواب آنها خب پورا مجهز گردانیده شده است. هر میگن شرایط داره در اینجا. شرایط‌های آنها پورا مهیا می‌باشد. ساعتی چند وارد اینجا میشن؟ چقدر مشغولیت دارن در یک؟ ما کماندر روتای دوم تعلیمی هستیم کاپیتان ماجد عبدالبصیر. بعد مشغولیت‌ها تمام شدن یا ساعتی چند مشغولیت تمام میشه؟ بعد از ساعت 1 نصف روزی مشغولیت تمام میشود. اومده کتاب‌های درسیشون هم بگیرن، عوض میکنن درس‌های پگاهینشون. بعد از عوض کردن باز برای درس‌های خودآموزی با صنفخانه‌ها سفربر کرده میشوند. کتابخانه و صنفخانه‌های دیگر. صنفخانه‌های یعنی دیگر برای کتابخانه‌ها. تیار کردن درس‌ها. بله برای تیار کردن درس‌های خودآموزی تا ساعت 16:20 دقیقه را موافق رژه روز گیمنازیای حربی درس‌های خودآموزی گذرانده میشوند. خب شام ساعت چند برمیگردن به اینجا؟ وقتی خوابشون کی است؟ بعد از وقت خوابشون ساعت 10 خواب همه به خواب داده میشوند، لیکن پیش از ساعت 10 دیگر چاره‌بینی‌های موافق رژه روزی و را فرهنگی و کارهای شخصی خود تعلیم گیرندگان دیگر چاره‌بینی‌هایی که بعضی‌هاش درس‌های خودآموزی علاوگی درس تیار میکنند. تمرین‌های ورزشی دارن. تمرین‌های ورزشیشون بعد از درس‌های خودآموزی ساعت 16:20 دقیقه به انجام میرسد. از ساعت 16:30 دقیقه تمرین‌های ورزشی اینها آغاز می‌شود در میدان‌های ورزشی. تشکر زیاد. و شما برای می‌خوام. سلامت باشید. می‌رویم از دیگر قسم. مرحمت. میگویند که اون مشق‌های تاکتیکی که خواننده‌ها انجام می‌دهند اینها بیرون از مثلا بله جدول درسی آنها است. اینا بله. خواهشمندانه به این کارا مشغول می‌شوند. بله ما کورسانتان را بیرون از پروگرام دولتی که موجود میباشد دایر به همین مشق‌های تاکتیکی حاضر که در میدانچه سفرهای کورسانتان ما گذرانده ایستادن شما شناس می‌گردید بیرون از پروگرام دولتی میباشند. ما مقصد از اون عبارت است بیکار نمونند بچه‌ها. بیکار نمونند بچه‌ها. همیشه یعنی به چیز بند باشند، همیشه یعنی آنها را در مغز آنها جسم آنها کار کنند، در کار باشد. بله یعنی انکشاف یابند، رونق یابند، یعنی خودشون را جسماً روحاً برای خدمت در آینده در سر قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان آماده سازند. ما با آنها چنین مشق‌ها را اصلا می‌گذرانیم. چگونه مشق هست اینا؟ چگونه مثلا خب حالت‌های مشقی انجام داده حالت‌های مشقی من معلم محترم پدپلکونیک موانزاده با آنها جنگ تنبتن. شما حالت‌های جنگ تنبتن را با مثلا کورسانتان می‌گذارید؟ بله. خب این صحنه‌ای که آنها آماده کردن و من در چند وقت تیار شد؟ در مدت یک ماه آموزش جنگ تنبتن ما وای کرده جلب می‌نماییم و به هر حال اکثریت کورسانتانی که در گیمنازیای ما تحصیل میکنن آنها با همین چیز ذوق داشته آهسته خواهش خودشون زیادتر خواهش خودشون قد زیاد شده با همین من جالب است این مشق‌های تنبتن تمرین‌های از جالب است کم غیر عادی است. نه عادی هم هست غیر عادی هم هست مشکلش هم هست. خیلی که وقتی که مشکل کشید ما کمتر همچون من مربی هستم ما کمتر جهت سبکترش با آنها کمتر پیشکش میکنیم که مقصد آنها یک هم ورزشی هم تنشون تاکتیکی هم سالمی خودشون مقصد حفظ میکنه و بقوت میشه. خب تماشا میکنیم.
دوستان عزیز یادآور میشویم که ما در برنامه امروز میگوییم که مؤسسه دولتی تعلیمی گیمنازیای حربی قشون‌های سرحدی کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان رو برای شما معرفی کردیم و ما از طرز تحصیل و عموما کارهای آنها آگاهی پیدا کردیم. مطمئنیم که این بچه‌ها با همین گونه نیرو با همین گونه روحیه بهر حفظ وطن عزیزمون سهم می‌گذارند. تا دیدار دیگر خیر.